Hello and welcome back to the series on the Sermon on the Mountain. سلام، به این ویدیوهامون که درباره موعظه عیسی بالای کوه بود خوش اومدید. This video is very closely linked to the video which comes before it. این ویدیو ارتباط خیلی نزدیکی به ویدیوی قبلی داره. So if you haven't seen that one, we suggest you watch that one first. واسه همین اگر ویدیوی قبلی رو نگاه نکردید بهتون پیشنهاد میدیم که اول اون ویدیو رو ببینید. That video is called Jesus and the Correct Attitude to Money. که اون ویدیو عنوانش عیسی و رفتار درست درباره پول و ثروت بوده. And I'll summarize what we talked about there. که الان اینجا براتون به صورت خلاصه وار میگیم که توی اون ویدیو چه گفتیم. Jesus says there's only two choices. You can either be trying to serve God or you'll be focused on money. عیسی گفت فقط دو انتخاب وجود داره. یا باید بر خدا تمرکز کنی یا بر پول. And that doesn't mean that we don't need to earn money or have a job or provide for our families. این به این معنا نیستش که احتیاجی به شغل نداریم یا نیازی نیست که درآمد داشته باشیم و برای خانواده‌مون یه رفاهی رو فراهم کنیم. But Jesus says if we're too focused on money, then we will lose focus on God. بلکه عیسی داره به ما میگه اگر بیش از اندازه بر پول تمرکز کنیم، حواسمون از خدا پرت میشه. He doesn't say we might, he says we will. نگفته که اگر بیش از اندازه رو پول تمرکز کنی حواست ممکنه از خدا پرت بشه، بلکه گفته حواست مطمئناً پرت میشه از خدا. So we saw the difference between needing things and wanting things. پس داریم در مورد احتیاج داشتن به یه چیز و خواستن یه چیز صحبت میکنیم. We have to have money for food, for drink, for providing for our family and things like that. هممون به یک مقدار پولی احتیاج داریم برای غذا تهیه کردن، برای تهیه نیازهای اولیه خانواده‌مون. But it's when we start to go after things we don't need but we want that problems come. ولی وقتی که دیگه بیش از حد پیش میریم، یعنی چیزهایی رو میخوام که بهش نیاز نداریم، اونجاست که مشکلات پیش میاد. The bigger house, the newer car, the better things. مثلا وقتایی که دنبال خونه بزرگتر هستیم یا یه ماشین بهتر یا چیزهای بهتر. We've got to do more to try and get money to get them. که برای به دست آوردن اونها مجبوریم بیشتر کار کنیم، بیشتر پول در بیاریم که اونها رو تهیه‌شون کنیم. And then we've got to spend more time looking after them. خب اینطوری مجبوریم زمان بیشتری صرف بکنیم که بتونیم اون پول رو تهیه کنیم براشون. And that causes our focus to drift. و همینها باعث میشه که تمرکزمون و حواسمون پرت بشه از سمت خدا. So we saw the importance on just focusing on what we need, not what we necessarily want. پس میبینیم که اهمیت قضیه اینه که حواسمون باید، یعنی تمرکزمون بر چیزهایی باشه که بهش نیاز داریم، نه اون چیزهایی که فقط دوست داریم تو زندگی داشته باشیم. In this video we will see what Jesus says next. حالا توی این ویدیو میایم در مورد چیزی که عیسی بعد از اون قضیه در ادامه میگه صحبت میکنیم. And he's on the same subject but he gives confidence to people who will try and just go for what they need. باز هم در مورد همون موضوع هست، ولی عیسی مسیح میاد به اونهایی که دارن تلاش میکنن چیزهایی رو که نیاز دارن رو بر خودشون فراهم کنن، میاد بهشون یک اطمینان و دلگرمی میده. Because we might start to doubt and say, well, how does God know what I need? How will he make sure I get what I need? چون ممکنه به خودمون شک کنیم و از خودمون بپرسیم چطور خدا میدونه من به چه احتیاج دارم، چه کار میکنه که من اون چیزی رو که نیاز دارم رو به دست بیارم. And that worry can start us to lose focus on God. و همین نگرانی ها هم ممکنه باعث بشه که ما رو از خدا دور کنه. Or start trying to get more and more as sort of like insurance if God doesn't give us what we need. یا به خاطر همین نگرانی ها بخوایم بیشتر کار کنیم، بیشتر جمع کنیم برای خودمون تا مطمئن بشیم از زمانهایی که خدا احتیاجاتمون رو فراهم نمیکنه. And so Jesus deals with that. که خب عیسی میاد در رابطه با این موضوع اینجا این تعلیم رو میگه. So Matthew chapter 6. متی باب 6 هستیم، صفحه 1260. And we're going to look at verse 25 first of all. آیه 25 رو میخونیم. پس به شما میگویم نگران زندگی خود نباشید که چه بخورید و چه بنوشید و نه نگران بدن خود که چه بپوشید. آیا زندگی از خوراک و بدن از پوشاک مهمتر نیست؟ So Jesus says, look, don't worry. پس عیسی بهش میگه نگران نباشید.
Don't worry about what you'll eat or your drink or your clothes, those basic necessities of life. نگران چیزی که میخورید و چیزی که میپوشید و اینها نباشین. اینها اون چیزهای ضروری زندگی هستن. He says life's more important than those things and worrying about them. و میگه زندگی مهمتر از این حرف هست که بخواین نگران اینجور چیزا باشین. And he gives an example from nature in verse 26. و میاد بعد یک مثالی میزنه از چیزهایی که وجود داره تو آیه 26. پرندگان آسمان را بنگرید که نه میکارند و نه میدروند و نه در انبار ذخیره میکنند و پدر آسمانی شما به آنها روزی میدهد. آیا شما بس با ارزشتر از آنها نیستید؟ He says, look at the birds. بهشون میگه که به پرنده ها نگاه کنید. God feeds them. خدا بهشون غذا میده. They don't store up lots of stuff for later. هیچ وقت غذاشون رو برای آیندهشون کلی ذخیره نمیکنن. God gives them what they need. He makes the food available. خدا هر چیزی که بهشون احتیاج داره رو نیازهاشون رو بهشون میده، چیزهایی رو که براشون هستش. You don't see birds getting worried and stressed about what they're going to eat and what they're going to get. پرنده ای رو نمیبینیم که نگران چیزی باشه که بخواد بخوره یا چه چیزی رو پیدا کنه. نگرانی ها در اون وجود نداره. And he says to his disciples, you are more important to God than birds. و به شاگرداش میگه که شماها مطمئناً مهمتر از پرنده ها هستید. Of course, if God provides for them, he'll provide for you. مطمئناً اگر خدا نیازهای اونها رو مهیا میکنه برای شما هم مهیا میکنه. And he says in verse 27, تو آیه 27 میگه کیست از شما که بتواند با نگرانی ساعتی به عمر خود بیفزاید؟ it's a bit funny. He says, look, you can do all this worrying, but it won't change anything. خیلی جالب میگه که میتونی نگران همه چیز باشی ولی چیزی رو عوض نمیکنه نگرانی. He says you won't make yourself live any longer by worrying. و با نگران بودن زندگی طولانی تر نمیشه. And he uses another example from nature. و بعد یه مثال دیگه دوباره حالا از طبیعت میزنه. So if we read verses 28 to 29. آیات 28 و 29. و چرا برای پوشاک نگرانید؟ سوسن‌های صحرا را بنگرید که چگونه نمو می‌کنند. نه زحمت می‌کشند و نه می‌ریسند. به شما می‌گویم که حتی سلیمان نیز با همه شکوه و جلالش همچون یکی از آنها آراسته نشد. So he says, look, you don't see the flowers. They're not spinning and making clothes. و میگه که به گلا نگاه کنید. اونها برای خودشون لباس نمی‌بافن و بخوان لباس تهیه کنن. But God clothes them. ولی خدا اونها رو میپوشونه. And he uses the example of Solomon, who was the most rich and glorious king in the Old Testament. و بعد میاد مثال سلیمان رو میگه. سلیمانی که یکی از ثروتمندترین و پرجلالترین آدمای عهد عتیق بوده. He says even Solomon, with all his riches, was nothing compared to the beauty that God puts out in these flowers and in nature. و میگه سلیمان با تمام اون ثروت و داشته‌هاش در برابر اون زیبایی هایی که خدا در این طبیعت قرار داده هیچه. And are disciples more important than flowers and grasses? و بعد مقایسه میکنه میگه آیا شاگردان و ایماندارها مهمتر از اون علف و گلها نیستن؟ Of course. مطمئناً هستن. Verse 30. آیه 30. پس اگر خدا علف صحرا را که امروز هست و فردا در تنور افکنده می شود این چنین می پوشاند، آیا شما را ای سست ایمانان به مراتب بهتر نخواهد پوشانید؟ So he says, look, these flowers, they live, they die, they're thrown into the fire. پس بهشون میگه که این گلا باز خودشون رشد میکنن، زندگی میکنن، میمیرن و در آتش افکنده میشن. If God makes sure they are clothed and have what they need, then of course he'll do the same for you. اگر خدا به این گلها اهمیت میده و نیازهاشون رو فراهم میکنه، پس مطمئنا برای شما همین کار رو خواهد کرد. And he makes his point in verses 31 and 32. و بعد در آیات 31 و 32 نکته این قضیه رو براشون میگه. پس نگران نباشید و نگویید چه بخوریم یا چه بنوشیم و یا چه بپوشیم. زیرا اقوام بتپرست در پی همه این گونه چیزهایند. اما پدر آسمانی شما میداند که بدین همه نیاز دارید. So he talks about the people who don't follow God. پس میاد در مورد کسانی صحبت میکنه که خدا رو دنبال نمیکنن. And he says they're running around worrying, saying, what will we eat, what will we drink? و میگه اونا همش نگران اینن که چی بپوشن، چی بخورن، چی بنوشن. They're focusing on that, they're worried about that. و همش به اینجور چیزا تمرکز میکنن، همش نگران اینجور چیزا هن.
He says, don't worry, God knows that you need those things. بهشون میگه که نگران نباشید. خدا میدونه شما به چه چیزایی نیاز دارید. So don't let that be your focus, because trust God will provide them. اعتماد کنین و اطمینان کنین به خدا. اونقدری نگران اینجور چیزا نشین که حواستون پرت اینجور چیزا بشه، چون مطمئن باشین که خدا اینها رو براتون فراهم میکنه. He says instead, focus on something else. و بعد در ادامه میگه که به جای این نگرانی ها متمرکز بشین بر یه چیز دیگه. And it's in verse 33. که در آیه 33 گفته. بلکه نخست در پی پادشاهی خدا و عدالت او باشید. آنگاه همه اینها نیز به شما عطا خواهد شد. He says instead, focus on God and his kingdom and his righteousness. پس میگه که به جای اون نگرانی ها حواستون رو جمع خود خدا کنین و پادشاهی خدا و پارسایی و عدالت خدا. And if you do this, then everything you need, God will give it to you. اگر این کار رو انجام بدین، در این صورت تمامی چیزهایی که بهش احتیاج داشته باشین رو خدا بهتون عطا میکنه. Now that's a very powerful promise. این وعده‌ای که داره میگه وعده خیلی مهمه. And it tests our faith. که ایمانمون رو داره آزمایش میکنه. In the previous video we saw Jesus said, don't focus on money and those things, but focus on God. توی ویدئوی قبلی با هم خوندیم که عیسی گفته بود بر پول و چیزهای دنیوی متمرکز نشو، بلکه تمرکز رو بذار بر خدا. And he says if you focus on God, the things you need will be given to you. و گفته بود که اگر متمرکز بشی به خدا، اگر حواستو جمع خدا کنی، چیزی که نیاز داشته باشی بهت داده میشه. And that's very powerful. این قضیه واقعا مهمه. Because there's two parts in it that we have to show faith. چون دو بخش هست که باید درش ایمانمون رو نشون بدیم. First of all, we have to settle for what we need rather than what we want. اول از همه باید به اون چیزهایی که نیاز داریم متمرکز بشیم، نه چیزهایی که میخوایم. God doesn't say, if you follow me, I'll give you everything you want. خدا به ما هیچ وقت نگفته اگر من رو دنبال کنید من هر چیزی رو که بخوای بهت میدم. He says, I'll give you everything you need. بلکه گفته اون چیزی رو که نیاز داشته باشی رو بهت میدم. We have to be satisfied that following God might mean sacrificing other things we might have wanted. باید به این قضیه راضی و خوشنود باشیم و این رو بدونیم که دنبال کردن خدا به این معناست که بعضی وقتا باید یه سری چیزها رو فدا کنیم تو زندگی، چیزهایی رو که میخوایم داشته باشیم و نباید داشته باشیم. It means other people might have more things than us. به این معناست که شاید آدم‌های دیگه چیزهای بیشتری از ما داشته bاشن تو زندگیشون. Our lives might be harder than other people's. یا زندگی ما ممکنه از دیگران سخت‌تر باشه. And we have to be willing to make that sacrifice by just wanting what we need. باید این فداکاری رو تو زندگیمون بکنیم که فقط متمرکز بشیم بر چیزهایی که نیاز داریم و دست از یه سری چیزهایی که فقط دلمون میخواد داشته باشیم برداریم. And then, when we've made that decision, we then have to trust God. وقتی این تصمیم رو گرفتیم تو زندگی، اونجاست که حالا باید دیگه به خود خدا اعتماد کنیم و اطمینان بهش کنیم. To not let our focus slip. و اجازه ندیم که حواسمون پرت بشه از خدا. To trust that if we follow God, He will give us those things which we need. و اعتماد داشته باشیم که اگر خدا رو دنبال میکنیم چیزایی که نیاز داریم رو بهمون میده. And by doing that, we can focus just on God and not worry about all the other things of this world. و با انجام این کار فقط به خدا متمرکز میشیم و کارهای مربوط به خدا رو انجام میدیم و دیگه نگران چیزهایی که تو این دنیا وجود داره نخواهیم بود. Now we'll just read the final verse and then we'll conclude. آیه آخر رو هم میخونیم و بعد جمع‌بندی میکنیم. Verse 34. آیه 34. پس نگران فردا مباشید، زیرا فردا نگرانی خود را خواهد داشت. مشکلات امروز برای امروز کافی است. Now, Jesus is not saying that we shouldn't think ahead and try and plan ahead. عیسی به ما نمیگه که نباید به آینده فکر کنیم، نباید برای آینده برنامه‌ریزی کنیم. He's not saying don't think about tomorrow, just live for today. بهمون نمیگه که فقط واسه امروزتون زندگی کنین و حتی به آیندهتون فکرم نکنین. We have to plan. باید برای آیندهمون نقشه‌ای داشته باشیم و هدف داشته باشیم. If we're going to provide for a family, if we're going to live a life, we have to plan, we have to know what we're doing. اگر قراره که برای خانواده‌مون احتیاجاتشون رو فراهم کنیم، پس باید یک هدفی هم داشته باشیم و بدونیم که قراره چطور این کارا رو انجام بدیم. We have to think about what we need to buy and how much money we need and make sure we're
setting up these things in place. باید فکر کنیم ببینیم به چه چیزایی نیاز داریم و اطمینان حاصل کنیم که اون پول رو برای تهیه اون چیزها داشته باشیم و بعد برنامه‌ریزی کنیم که به اونها برسیم. Jesus is not saying don't plan for tomorrow. عیسی هیچ وقت نمیگه که برای فرداتون، برای آیندهتون هدف نداشته باشین و برنامه‌ریزی نکنین. He's saying don't worry about tomorrow. بلکه فقط داره میگه که نگران آیندهتون نباشین، نگران فردا نباشین. You can make all sorts of plans for the future and not be stressed and worried about it. میتونیم نقشه هامون و برنامه هامون و برنامه‌ریزی هامون رو برای آیندهمون داشته باشیم ولی نگران اتفاقات آینده نباشیم. Because that stress and worry just makes your focus drift from God back to money and the things of this world. چون نگران اگر بشیم اون نگرانی ها تمرکز ما رو از خدا دور میکنه و ما رو دوباره از مسیرمون منحرف میکنه. So Jesus says, by all means, make your plans, plan for what you've got to do. پس عیسی داره میگه که برنامه‌تون رو داشته باشین، هدفتون رو داشته باشین و براش برنامه‌ریزی کنین. But don't stress and worry. ولی نگران نباشین. Trust that if you're serving God, those things you need will be given to you. مطمئن باشین که اگر دارین به خدا خدمت میکنید چیزهایی رو که نیاز دارین براتون فراهم میشه. So overall, this video and last video really show us a wonderful attitude to have towards money and the things money can buy. پس در کل ویدیوی این هفته و ویدیوی قبلی در رابطه با پول، رفتار ما به پول و ثروت و اینکه چطور پول میتونه تمرکز ما رو از خدا دور کنه صحبت میکنه. Jesus says there's only a certain amount of money and things that you need. عیسی میگه که فقط یک مقدار خاصی از پول هست که شما بهش احتیاج دارید. What you need to provide food, clothes, to look after your family, to keep them safe. یک مقدار خاصی نیاز دارین که برای لباستون، برای خوراکتون، برای مراقبت از خانواده‌تون ازش استفاده کنید. Those sorts of essentials for life. اینها چیزهای ضروری برای زندگی هستند. And he says the minute you start focusing on trying to get more and more and things that you want, your focus will slip from God. و میگه به محض اینکه بخوای تمرکز رو بذاری بر بیشتر و بیشتر به دست آوردن تو زندگی و چیزهای بیشتر گرفتن، اونجاست که دیگه لغزش میکنی و حواست از خدا پرت میشه. So he tells us to be happy just to focus on serving God. پس به ما میگه که باید فقط متمرکز بشیم بر خدمت کردن به خدا. And if we do that, then everything we need, God will give to us. و اگر این کار رو بکنیم، به خدا خدمت کنیم، چیزایی که نیاز داریم رو خدا بهمون میده. And the riches of knowing God and following him are far greater than the riches and the wants of this world. و اون ثروتی که از شناخت خدا به دست میاریم خیلی خیلی بزرگتر و عظیمتر از اون ثروت دنیوی هستش که توی این دنیا و این زندگی به دست میاد. And this lesson is applicable to anyone, no matter how much money they've got. و این درس برای هر آدمی صدق میکنه و فرقی نمیکنه که آدما چقدر پول و چقدر ثروت داشته باشن. Everyone always faces the choice to settle for what they need or to try and get more. هر کسی تو زندگی با این انتخاب روبرو میشه که چه چیزی احتیاج داره یا چه چیزایی بیشتری میخواد که باید بینشون انتخاب کنه. And for those who choose God, اونایی که خدا رو انتخاب میکنن they get all they need and all more than that in the kingdom of God. تمامی چیزهایی که نیاز دارن رو دریافت میکنن و حتی بیشتر از اون رو در پادشاهی خدا. Their life is good now because they are able to follow God and have a fulfilling life following him. زندگیشون در حال حاضر هم خوبه چون دارن به خدا خدمت میکنن و زندگیشون رو وقف خدمت به خدا میکنن. And they get even more wonderful blessings in the kingdom. و حتی در پادشاهی خدا هم برکات بیشتری رو دریافت خواهند کرد. Of true contentment and joy and eternal life. اون شادی و خوشی و زندگی ابدی رو در پادشاهی خدا دریافت خواهند کرد. Thank you. ممنون.